به نام نور، درود و مهر به یوتیوب چنل ایان اسرار جهان هستی. خیلی خوش اومدی عزیز دلم. امروز میخوام درباره روزی صحبت کنم که از نظر نمادین برای بسیاری از ما جالب هست. 22 آگوست، روزی که ماه در یک وضعیت خاص قرار میگیره و در نگاه نجومی و معنوی میتونه توجه ما رو به بخشی از زندگیمون جلب کنه که شاید مدت‌ها هست اون رو نمیبینیم، انکار میکنیم یا حتی از روبرو شدن با اون میترسیم. پس اگر این روزها احساس میکنی چیزی در درونت میخواد خودش رو نشون بده، اگر یک حقیقت قدیمی دوباره به ذهنت برگشته، اگر ناگهان متوجه شدی که درباره خودت چیزی رو داری میبینی که قبلا نمیدیدی، این ویدئو رو تا انتها ببین، چون موضوع اصلی امروز دقیقاً همینه. اون بخش تاریک زندگی تو چی هست؟ اما قبل از شروع حتما برام بنویس، آیا تمایل داری که در رابطه با انرژی ها و آپدیت های انرژی به صورت روزانه یا هر چند روزی یک بار برای شما ویدئو آماده بشه و با شما عزیزان جان به اشتراک گذاشته بشه؟ از طرفی همونطور که میدونید پیام ویدئوهای من پیام هایی هستش که کمک میکنه احساس مثبت رو دریافت کنی و بتونی خیلی بهتر تصمیم بگیری. آیا تا به حال این ویدئوها تأثیر مثبت زیادی روی زندگی شما و روند زندگیتون داشتن؟ آیا توی روزهای سخت بعد از دیدن ویدئوها احساس بهتری رو داشتی؟ هر احساسی که داشتی رو بنویس و تا انتهای این ویدئو با من باشید، ببینید چه پیامی داره 22 آگوست و بعد در انتها هم در رابطه با انرژی هایی که دریافت کردید و احساسی که توی همین چند روز آتی داشتید بنویسید و با من و دوستان عزیزتون به اشتراک بذارید. در تاریخ 22 آگوست ماه به محدوده ای از برج قوس نزدیک میشه که در این تفسیر نجومی با ماه سیاه یا لیلیت مرتبط دانسته میشه. ماه سیاه در نجوم نمادین معمولا با بخش‌های از روان و زندگی ما ارتباط داده میشه که سرکوب شدن، پنهان موندن یا ترجیح دادیم با اونها روبرو نشیم. و اینجاست که یک تصویر بسیار جالب شکل میگیره. ما که در نماد شناسی با احساسات، ناخودآگاه، دنیای درونی و واکنش‌های عاطفی ما ارتباط داره، به این بخش تاریک نزدیک میشه. انگار نور ماه به گوشه از وجود ما میتابه که مدت‌ها در تاریکی بوده. اما تاریکی همیشه به معنای بد بودن نیست. این نکته خیلی مهمه. گاهی چیزی که ما به اون تاریکی میگیم فقط بخشی از وجود خودمونه که هنوز حاضر نشدیم اون رو بشناسیم. شاید یک خواسته باشه، شاید یک ترس، شاید یک حقیقت یا شاید یک رابطه، شاید حتی بخشی از شخصیت خودمون که سالها اون رو سرکوب کردیم تا دیگران ما رو همون طوری که میخوان ببینن. و ممکنه 22 آگوست برای بعضی از افراد از نظر نمادین فرصتی برای دیدن همین بخش باشه. چیزی که قبلا پنهان بود ممکنه قابل مشاهده تر بشه. چیزی که دربارش سردرگم بودی ممکنه معنای تازه‌ای پیدا کنه و چیزی که مدت‌ها جرأت بیان کردنش رو نداشتی ممکنه بالاخره بخواد از درون تو بیرون بیاد. اما سوال مهم اینه که وقتی اون رو دیدی چه کار میکنی؟ آیا دوباره اون رو سرکوب میکنی؟ آیا وانمود میکنی که چیزی وجود نداره یا تصمیم میگیری اون رو بشناسی و از انرژی اون برای ساختن یک زندگی بهتر استفاده کنی؟ در اینجا وضعیت دیگری هم اهمیت پیدا میکنه. گره شمالی ماه که در این دوره وارد برج دلو شده، در تفسیر نجومی با مسیری که ما باید به سمت اون حرکت کنیم ارتباط داده میشه. یعنی نماد آینده، رشد و مسیری که میتونه ما رو از الگوهای قدیمی خارج کنه. در مقابل اون
گره جنوبی قرار داره، نمادی از الگوهای گذشته، عادتهای قدیمی و چیزهایی که شاید بیش از حد به اون چسبیدیم و این دقیقاً همون جاییه که پیام این روز میتونه برای ما جالب شه. گاهی زندگی از ما نمیخواد چیزی رو به دست بیاریم، گاهی زندگی از ما میخواد چیزی رو رها کنیم. رها کردن یک ترس، رها کردن وابستگی، رها کردن تصویر قدیمی از خودمون، رها کردن نیاز به تأیید دیگران یا حتی رها کردن رابطه‌ای که مدت‌ها هست میدونیم دیگه در مسیر رشد ما قرار نداره. و شاید بزرگترین اشتباه ما این باشه که تصور کنیم هر چیزی که از زندگیمون خارج میشه حتما یک فقدانه. گاهی چیزی از زندگی ما خارج میشه در واقع فضایی میخواد ایجاد کنه برای چیزی که قراره وارد زندگی ما بشه. در همین زمان خورشید نیز در محدوده پایانی برج اسد قرار داره. خورشید در نمادشناسی با هویت، اراده، اعتماد به نفس و قدرت ابراز وجود ارتباط داره. اسد نیز انرژی آتش رو با خودش داره، بنابراین میتونیم این وضعیت رو به شکل نمادین یک دعوت برای استفاده از انرژی درونی بدونیم. اینکه بایستی، تصمیم بگیری، خودت رو پنهون نکنی و اجازه ندی ترس تمام تصمیم‌های زندگیت رو به جای تو بگیره. اما نکته بسیار مهم اینجاست: انرژی بدون جهت کافی نیست. انرژی بدون جهت کافی نیست یعنی چی؟ ممکنه انگیزه داشته باشی اما ندونی که چه کاری انجام بدی. ممکنه احساس کنی آماده یک تغییر بزرگ ایجاد کنی اما هنوز ندونی که این تغییر دقیقاً چی هست. اینجاست که نقش عطارد اهمیت پیدا میکنه. عطارد در نمادشناسی با ذهن، ارتباط، تفکر، یادگیری و نحوه بیان افکار ما مرتبط هست. پس شاید این دوره فقط درباره احساس کردن نباشه، شاید درباره فهمیدن باشه. اینکه بفهمی واقعا چی میخوای، اینکه بتونی چیزی رو که سالها درونت نگه داشتی به زبان بیاری، اینکه گفتگویی رو که مدت‌ها به تعویق انداختی بالاخره انجامش بدی، یا حتی اینکه یک حقیقت رو اول برای خودت اعتراف کنی. گاهی ما به جواب نیاز نداریم، ما به شجاعت نیاز داریم که سوال درست رو بپرسیم و شاید سوال درست برای 22 آگوست این نباشه که چه چیزی قراره وارد زندگی من بشه، بلکه این باشه که چه چیزی در زندگی من وجود داره که دیگه نمیخوام اون رو پنهون کنم. و حالا به وستا میرسیم. وستا در این تفسیر نمادین با تعادل، تمرکز، تعهد، آرامش و حفظ یک شعله درونی ارتباط داره و این قسمت برای من خیلی جالبه، چون اگر یک حقیقت پنهون رو ببینی اما نتونی با اون به شکل متعادل برخورد کنی، ممکنه دوباره به همون الگوهای قدیمی برگردی. دیدن حقیقت یک مرحله است اما استفاده درست از اون مرحله دیگری هست. ممکنه در 22 آگوست متوجه شی که سالها از چه چیزی فرار کردی، اما این به معنای اون نیست که باید همون لحظه همه چیز رو خراب کنی و یک تصمیم احساسی بگیری. برعکس، شاید لازم باشه که فقط ببینی، فقط آگاه شی، فقط یک تصمیم کوچیک بگیری. گاهی یک تغییر بزرگ از یک تصمیم بسیار ساده شروع میشه. مثلا دیگه نمیخوام به خودم دروغ بگم، همین. یا دیگه برای کسی که منو انتخاب نمیکنه خودم رو ثابت نمیکنم. یا دیگه ترس هام رو به جای حقیقت زندگی قرار نمیدم. اینها تصمیم های کوچکی به نظر میرسن اما میتونن مسیر زندگی رو تغییر بدن. از طرف دیگه بعد از این دوره خورشید وارد سنبله میشه و این تغییر از انرژی آتشین اسد به انرژی خاکی سنبله در تفسیر نجومی میتونه نماد یک تغییر جالب باشه. ابتدا الهام، بعد عمل. ابتدا احساس، بعد نظم.
ابتدا رؤیا، بعد ساختن. این همون چیزیه که بسیاری از ما در زندگیمون کم داریم. ما رؤیا داریم اما برنامه نداریم، احساس داریم اما اقدام نداریم. میدونیم که چی میخوایم اما حاضر نیستیم قدم‌های کوچیک و تکراری لازم برای رسیدن به اون رو برداریم و اون کارهای کوچیک رو انجام بدیم. بنابراین اگر در 22 آگوست یک ایده، تصمیم یا آگاهی جدید به سراغت اومد، فقط به اون هیجان لحظه‌ای اکتفا نکن. از خودت بپرس چطور میتونم این آگاهی رو به یک اقدام واقعی تبدیل کنم؟ چون آگاهی که هیچ تغییری توی رفتار ما ایجاد نکنه خیلی زود دوباره تبدیل به یک فکر معمولی میشه. حالا یک نکته دیگه هم وجود داره: زمان. در این تفسیر ساعت حدود 4 بعد از ظهر به وقت جهانی به عنوان زمان خیلی مهمی مطرح شده. اگر بخوایم این زمان رو برای منطقه زمانی خودمون در نظر بگیریم، باید اون رو به ساعت محلی تبدیل کنیم. اما من میخوام یک نکته رو برای شما عزیزان جانم روشن کنم. قرار نیست زندگی شما فقط به خاطر یک ساعت خاص ناگهان تغییر کنه. نجوم نمیتونه جای تصمیم گیری، مسئولیت پذیری و عمل شخصی شما رو بگیره. اگر این زمان برای شما معنی نمادین داره، از اون به عنوان یک نقطه تمرکز استفاده کنید. یک لحظه برای مکث، یک لحظه برای نوشتن، یک لحظه برای مراقبه، یک لحظه برای پرسیدن سوالهای مهم از خودت و شاید حتی یک لحظه برای تصمیم گرفتن. چون گاهی ما به یک تاریخ جادویی نیاز نداریم، به یک نقطه شروع نیاز داریم. و اگر 22 آگوست برای تو تبدیل به چنین نقطه‌ای بشه، ارزش خودش رو پیدا کرده. از خودت بپرس چه چیزی توی زندگی پنهون کردم؟ از چه چیزی میترسم؟ چه چیزی رو میدونم اما نمیخوام قبولش کنم؟ چه رابطه دیگه با مسیر رشد من هماهنگ نیست؟ چه عادتی منو در گذشته نگه داشته؟ و مهمتر از همه، اگه دیگه از هیچ چیزی نمیترسیدم، واقعا چه تصمیمی میگرفتم؟ شاید جواب این سوال همون چیزی باشه که مدت هاست در تاریکی نگه داشتی. اما مراقب باش، هر احساسی الزاماً یک حقیقت نیست، هر فکری الزاماً یک پیام کیهانی نیست و هر اتفاقی الزاماً یک نشانه از جهان هستی نیست. ما باید بین شهود و هیجان تفاوت بذاریم، بین آگاهی و وسواس، بین شهامت و تصمیم عجولانه. اگر در این روزها چیزی رو کشف کردی قبل از اینکه بر اساس اون یک تصمیم بزرگ بگیری، لطفاً صبر کن، اون رو بنویس، بهش نگاه کن، از خودت بپرس آیا این تصمیم از ترس اومده یا از آگاهی اومده؟ آیا میخوام چیزی رو بسازم یا فقط میخوام از چیزی فرار کنم؟ این سوال میتونه خیلی مهم باشه، چون هدف این نیست که تاریکی رو نابود کنیم، هدف اینه که تاریکی رو بشناسیم. چیزی که شناخته میشه دیگه همون قدرتی رو که در ناشناخته بودن داشت نداره. وقتی میفهمی چرا از چیزی میترسیدی، ترس تغییر میکنه. وقتی میفهمی چرا به کسی وابسته ای، وابستگی تغییر میکنه. و وقتی میفهمی چرا یک الگو رو با رها کردن تکرار میکنی، امکان انتخاب دیگری برات به وجود میاد. و شاید این همون معنای عمیق روز 22 آگوست باشه. نه اینکه جهان قرار زندگی رو برای تو تغییر بده، بلکه اینکه شرایطی ایجاد شه تا تو چیزی رو ببینی که قبلا حاضر نبودی ببینی و بعد انتخاب
با تو هست. 22 آگوست میتونه برای تو یک روز معمولی باشه یا میتونه تبدیل بشه به روزی که یک حقیقت رو درباره خودت فهمیدی، روزی که تصمیم گرفتی دیگه خودت رو پنهون نکنی، روزی که فهمیدی چه چیزی رو باید رها کنی، روزی که فهمیدی چه چیزی باید رها بشه یا حتی یک قدم کوچیک در مسیر جدیدت برداری و شاید همین یک قدم برای تو کافی باشه، چون تغییر واقعی همیشه با یک انفجار بزرگ رخ نمیده. گاهی آرومه، گاهی بی صداست، گاهی فقط یک جمله در ذهن تو شکل میگیره که دیگه نمیخوام به این شکل ادامه بدم و همون جمله میتونه شروع یک مسیر کاملا متفاوت باشه. پس در 22 آگوست اگر احساس کردی چیزی درونت میخواد دیده شه، لطفاً ازش فرار نکن. با خودت صادق باش اما عجول نباش. ببین، درک کن و بعد انتخاب کن. از انرژی آتشین اسد برای شهامت استفاده کن و بعد وقتی انرژی زمین محور سنبله وارد میشه، اون شهامت رو تبدیل به عمل کن. رؤیا رو به برنامه تبدیل کن. احساس رو به آگاهی تبدیل کن. آگاهی رو به تصمیم تبدیل کن و تصمیم رو به عمل تبدیل کن. این همون جایی هست که تغییر واقعی شروع میشه و اگر دوست داری لطفاً حتما عزیز جانم در بخش نظرات بنویس من آماده‌ام، دیگه چیزی رو نمیخوام پنهون کنم. عزیز دلم، لازم نیست توضیح بدی که چیه، این فقط یک تعهد شخصی باید با خودت باشه و اگر احساس میکنی که این ویدئو به کسی کمک میکنه که درگیر یک تصمیم برای رابطه هست، یک ترس یا یک مرحله تاریک توی زندگیش، حتما براش بنویس. ممنون میشم که ویدئو رو لایک کنی، روی گزینه هایپ کلیک کنی و اگر مهمان کانال من هستی بهت خوش آمد میگم. کانال رو سابسکرایب کن، زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کن تا از دیگر ویدئوهای ارزشمند این کانال بهره مند بشی. من رویا تاروخ هستم و با عشق در کانال ایان اسرار جهان هستی در کنار تو دوست عزیزم هستم. در نهایت با قلبم و با عشق به تک تکتون میگم که خیلی دوستتون دارم. مراقب انرژی های ارزشمند درونتون باشید. یا حق، خدا نگهدار.